دوستان عزیزم سلام، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم یه دسر خوشمزه و پاییزی درست کنیم که علاوه بر زیبایی ظاهری و جذاب و سالم بودنش همه عاشق طعمش میشن. بریم با هم ببینیم. برای درست کردن این دسر خوشمزه 600 گرم کدو حلوایی لازم داریم که من الان کدو رو شستم، برش میزنم و پوست میگیرم. حالا مقداری از کدو حلوایی که برای دسر لازم داریم و برمی‌داریم و از بقیه کدو حلوایی میتونیم برای درست کردن سوپ، کیک، حلوا یا غذاهای دیگه استفاده کنیم. هسته هاشو جدا میکنیم. هسته هاشو که جدا کردیم کدو حلوایی رو پوست میگیریم. 600 گرم کدو حلوایی رو هسته هاشو جدا کردیم و پوست گرفتیم. حالا خوردش میکنیم. برای خرد کردن ابعادش زیاد مهم نیست چون نهایتاً همه رو پوره میکنیم. ولی اگه تیکه هاش کوچیک‌تر باشه سریع‌تر میپزه. حالا کدوهای خرد شده رو داخل قابلمه میریزیم، 1 لیوان آب بهشون اضافه میکنیم و اجازه میدیم به مدت نیم ساعت بپزن و آبشون کاملا کشیده بشه. توی این مرحله یه بسته ژله آلوورا رو با 1 لیوان آب جوش مخلوط میکنیم و هم میزنیم تا ذرات ژله کاملا حل بشه. برای اینکه ذرات ژله بهتر حل بشه میتونیم بعد از اینکه ژله رو توی آب جوش ریختیم کمی هم بزنیم و ژله رو به مدت 3 تا 4 دقیقه روی بخار کتری قرار بدیم. همینطور که در تصویر مشاهده میکنید ژله آماده شده، میذاریمش کنار تا خنک بشه. حالا دیگه کدوهامون کاملا پختن، از روی حرارت برمیداریم و پوره میکنیم. کدوها رو میتونید با غذاساز، گوشتکوب برقی یا هر وسیله‌ای که دارید پوره کنید. من از غذاساز استفاده میکنم. همه کدوها رو به همین شکل پوره میکنیم. داخل قالبمون کیسه فریزر میذاریم ولی قبلش کمی آب اسپری میکنیم تا کیسه فریزر کاملا به قالب بچسبه. دلیل این کارمون اینه که دسرمون راحت تر برگرده. من از قالب گرد استفاده کردم ولی شما میتونید به جاش از قابلمه هم استفاده کنید. توی این مرحله 300 گرم ماست خامه‌ای رو توی کاسه میریزیم و نصف ژله رو به پوره کدو حلوایی و نصفش رو به ماست خامه‌ای اضافه میکنیم و هم میزنیم. الان پوره کدو و ژله کاملا با هم مخلوط شدن. ماست رو هم میزنیم و یک دست میکنیم. حالا به ترتیب 1 لایه از مواد کدو و 1 لایه از مواد ماست رو توی قالب میریزیم و این کار رو به صورت مداوم تکرار میکنیم. مواد رو باید از پایین و به آرومی داخل قالب بریزیم تا خطوطی که توی دسر درست میشه در نهایت شکل زیباتری داشته باشه. خوشحال میشم اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. برای اینکه مواد راحت‌تر توی قالب پخش بشن میتونید قالب رو مثل تصویر به آرومی تکون بدین.
همه مواد که توی قالب ریختیم دسرمون رو به مدت 12 ساعت داخل یخچال قرار میدیم تا خودش رو بگیره و بعد از 12 ساعت قابل برش و خوردنه. این دسر خوشمزه و زیبا خیلی راحت و آسون برمیگرده و طعم فوق‌العاده‌ای داره. دسر رو توی یه ظرف برمیگردونیم و از دو طرف به آرومی کیسه فریزر رو میکشیم. قالب رو برمیداریم و کیسه فریزر رو جدا میکنیم. این دسر علاوه بر زیبایی ظاهری و جذاب بودنش میتونم بهتون بگم که همه عاشق طعمش شدن. دسر کدو حلوایی رو میتونید به عنوان بهترین دسر پاییز برای مهمونیاتون درست کنید. خیلی راحت و آسون درست میشه و بافت خیلی نرم و لطیفی داره و فقط با 3 قلم مواد در دسترس آماده میشه. مطمئنم که با یه بار امتحان کردنش عاشق طعمش میشید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.